hurry up یعنی عجله کن. دوستت لفت میده داره لباس میپوشه میگه hurry up عجله کن. calm down بعد اونم میگه بابا عجله نکن آروم باش وقت داریم. calm down دقت کن نمیگم calm الش ناخواناست. calm down یعنی آروم باش. you're right you بچه یعنی تو am is are معنای هستن میده که اینجا آره فقط کوچیک شده you're یعنی تو هستی. right بچه یعنی درست یا وقتی میخوام به یه نفر حق بدم بگم حق با تو از این جمله میتونی استفاده کنی میگی you are right یعنی حق با توه. I doubt it دقت کن بیش ناخوانای میگم doubt یعنی شک داشتن. وقتی میگم I doubt it یعنی شک دارم. I doubt it. good luck good بچه به معنای خوبه luck به معنای شانسه. وقتی به این نفر میگم good luck یعنی موفق باشی. مثلا آخر امتحانات انگلیسی می‌نویسن good luck یعنی موفق باشی. oh really بعد تو هم در جواب اون good luckی که پایین امتحان هست میگه واقعا خب چرا پس سوالا رو آسون تر نکردی. که همون اوه really یعنی واقعا. take it easy بچه یعنی آروم بگی سخت نگیر. easy یعنی آسون. وقتی به یه نفر میگم take it easy یعنی آسون بگیرش سخت نگیر به خودت. take it easy. wow that's incredible wow بچه برای وقتایی که تعجب میکنی میگی وای wow that's یعنی اون هست. incredible یک صفت به معنای باور نکردنی. میگم این باور نکردنیه. wow that's incredible. I can't believe it believe بچه باور کردنه. can't مخالف can هستش. can به معنای تونستنه. can't یعنی نمیتونم یا نتونستنه. پس I can't believe it یعنی نمیتونم باورش کنم. I can't believe it. Are you serious are you بچه میگه تو هستی سوالی ها میگه تو هستی serious جدی. serious یعنی جدی بچه. Are you serious جدی میگی یعنی واقعا جدی هستی. That's out of the blue that's بچه یعنی این هست. out of یعنی بیرون از جایی. blue یعنی رنگ آبی. ولی out of the blue بچه یک اصطلاحه. وقتی میگن that's out of the blue یعنی خیلی غیر منتظر است. یهویی از ناکجا آباد پیدا شده. that's out of the blue خیلی غیر منتظر است. no kidding شوخی نمی کنی. no kidding بچه شوخی کردنه. وقتی میگم no kidding یعنی شوخی نمی کنی. You're pulling my leg you بچه یعنی تو. وقتی میگم you're pulling pull به معنای کشیدنه و هر وقت فعلتون ing دار بود و قبلش am is یا are داشتین که اینجا are داریم کوچیک شده your. زمان present continuous یا همون حال استمراری یعنی داری همین الان اون کار انجام میدی. you're pulling یعنی داری میکشی. my leg یعنی پامو. منظورش چیه که داری پامو میکشی؟ اینم یک حالت اصطلاحی داره بچه. میگه داری سر به سرم میری داری با هم ور میری. you're pulling my leg. What a shock what بچه یعنی چه. شاک همون شوکه. میگم چه شوکی. what a shock تعجب کردی ازش استفاده کن. what a shock چه شوکی. I'm blown away I'm بچه میگه من هستم. blown یعنی یه چیز ورم کرده. away یعنی دور. یعنی چی من ورم کردم رفتم دور؟ نه. I'm blown away منظورش اینه که خیلی دیگه تعجب کردی دهنت وا مونده. I'm blown away دهنم وا مونده هستم خیلی تعجب کردم. That's insane خیلی جمله پرکاربردیه. insane بچه یعنی چیزی که منطقی نیست دیوانه واره. وقتی میگم that's insane یعنی این دیوانه کننده است داره اصلا دیوونم میکنه. That's insane خیلی جمله کاربردی حتما بر خود یادداشت کن. اگه تا اینجا دوست داشتی ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی. Holy cow really holy cow بچه ها مؤدبانه holy shit هستش به معنایی که وای حالت تعجبی داره. really واقعا وای خدای من واقعا. get some rest tonight get بچه یعنی بگیر. some یه مقدار rest یعنی استراحت. tonight امشب میگم امشب یکم استراحت کن یکم برای خودت وقت بذار. get some rest tonight. eat more vegetables eat بچه به معنای خوردنه. وقتی میگم eat یعنی بخور. more چیه بیشتر. more به معنای بیشتر. vegetables سبزیجات میگم سبزیجات بیشتری بخور. eat more vegetables مثلا رفتی دکتر میگه که get
some rest، یکم استراحت کن و eat some vegetables، یا بیشتر سبزیجات بخور. Don't skip breakfast. skip بچه ها یعنی رد کردن. وقتی میخوام منفی کنم از don't استفاده میکنم. don't skip یعنی رد نکن breakfast، صبحونه رو. منظورش چیه آقا؟ صبحونه رو جا نذار، صبحونه رو وعدهش رو رد نکن، یه هنر و نهار. don't skip breakfast. take your medicine on time. medicine بچه ها یعنی دوا دارو. وقتی بخوام بگم دوا دارو تو بخور از فعل take استفاده میکنم. take your medicine یعنی داروهاتو بخور. on time یعنی همون on time یا سر وقت و به موقع. داروهاتو سر وقت بخور. take your medicine on time. exercise at least 30 minutes. exercise بچه ها یعنی ورزش کردن یا تمرین کردن. at least یعنی حداقل. برای خود یادداشت کنی، خیلی کاربرد داره. at least یعنی حداقل 30 minutes. 30 که یعنی 30 minutes یعنی دقیقه. میگم حداقل 30 دقیقه ورزش کن. exercise at least 30 minutes. stay hydrated all day. stay بچه ها یعنی بمون. hydrated. hydrated بچه به معنای مرطوب هستش. یعنی چی؟ میگه بدن خودتو همیشه پر از آب نگه داره. stay hydrated یعنی هی آب بخور، اوکی؟ نذار خشک بشه بدن، هی آب بخور. all day. all یعنی همه. they یعنی روز. all day یعنی کل روز. میگم کل روز رو آب بخور. stay hydrated all day. avoid too much sugar. avoid یک فعل بسیار پرکاربرده به معنای پرهیز کردن یا دوری کردن. too much یعنی خیلی زیاد. sugar یعنی شکر. میگم از شکر زیاد دوری کن. avoid too much sugar. see a doctor if it hurts. see یعنی ببین. a doctor یک دکتر. if اگه که it hurts بچه درد کردنه. وقتی میگم if it hurts یعنی اگه درد میکنه. اگه درد میکنه برو دکتر. see a doctor if it hurts. خیلی جمله قشنگیه. don't stress too much. stress بچه همون استرسه. وقتی میگم don't stress یعنی استرس نداشته باش. too much خیلی زیاد. میگم زیاد استرس نداشته باش. don't stress too much. sleep یعنی بخواب. 8 hours tonight. 8 یعنی همون عدد 8. hours یعنی ساعت. میگم 8 ساعت بخواب. tonight امشب 8 ساعت بخواب. sleep 8 hours tonight. my dog loves to play. dog بچه به معنای سگه. وقتی میگم my dog یعنی سگم. loves عاشق یک کاریه. چرا منتها love که به معنای عاشق بودن اینجا اس گرفته؟ هر وقت کننده کارتون یک نفر یا یک چیز بود بچه، یا حتی he she it هم بود، بعد وربت یا فعلتون اس یا ای اس داشته باشه در زمان حال. my dog خب یعنی سگ من دیگه، یک سگه. loves بعد به فعلم اس میدادم، پس love نمیتونم بگم. loves. to play دوست داره که چیکار کنه؟ عاشق اینه که چیکار کنه؟ play بازی کنه. سگم عاشق اینه که بازی کنه. I need to feed my cat. need to بچه یعنی لازمه یا باید یه کاری انجام بدم. وقتی میگم I need to یعنی لازمه یه کاری کنم. چی کار؟ feed یعنی غذا دادن. میگه نیازه یا باید که غذا بدم به کی؟ my cat به گربم. cat یعنی گربه. my cat یعنی گربم. He chewed my shoes again. he بچه یعنی اون پسره یا اون آقاه. البته برای مثلا حیوان خونگی که جنس مذکر هم داشته باشه استفاده میشه. he پس اون. chewed یعنی جوید. chew بچه جویدنه. ایدی داره چون گذشته است. اکثر فعل ها ایدی میگیرن و گذشته میشن. چی رو جوید؟ my shoes کفشمو. again دوباره. میگه دوباره کفشمو جوید. شاید به خاطر اینکه گوش نشه. he chewed my shoes again. She's so fluffy and cute. she بچه یعنی اون دختره. برای حیوان خونگی که خب جنس مؤنث هم داشته باشه استفاده میشه. is هم به معنای هسته. پس she's که کوچولو شده she is هست به معنای اینه که اون هست. so خیلی. fluffy یعنی پشمالو. and و cute همون cute یا ناز و جذاب. میگم اون خیلی پشمالو و نازه. she's so fluffy and cute. I'm training my puppy. train بچه به معنای تمرین کردنه و ing داره و قبلش هم am is یا are داریم. خب زمان حال استمراریه. یعنی دارم تمرین میدم یا
تربیت میکنم my puppy. puppy همون توله سگه. میگه دارم توله سگمو تربیت میکنم. I'm training my puppy. My fish tank needs cleaning. fish بچه که همون ماهیه، tank همون محفظه است. وقتی میگم my fish tank همون آکواریوم منظورمه. اوکی، محفظه ماهی منظور چی؟ همون آکواریوم دیگه. needs یعنی احتیاج داره یا نیاز داره که cleaning تمیز بشه. clean به معنای تمیز کردنه. My fish tank needs cleaning. آکواریوم هم باید تمیز بشه. He barks at strangers. he بچه ها بازم برای مذکر استفاده میشه. میگم اون barks. bark هم کاری که سگا انجام میدن بچه ها، واق واق میکنن، پارس میکنن، بهش میگیم barks. پس اون پارس میکنه at یعنی به strangers. stranger بچه ها یعنی غریبه ها. میگه او به غریبه ها پارس میکنه. He barks at strangers. She sleeps on my bed. sleep بچه خوابیدنه و چون کننده کارمون اینجا she هست گفتم هر وقت کننده کار he, she یا it بود فعلتون باید اس داشته باشه اگه حال باشه زمانش. She sleeps یعنی اون میخوابه. on یعنی روی my bed تخت من. میگم رو تخت من میخوابه. مثلا یه گربه خانوم داری میگه رو تختت میخوابه. She sleeps on my bed. شما حیوان خانگی دارین بچه؟ اگه حیوان خانگی خاصی دارین یا رو تختتون میخوابه میتونید از این جملات استفاده کنید و یا تو دفترتون بنویسید یا برای من کامنت کنید. I adopted a kitten. adopt بچه یعنی به فرزند خوندگی گرفتن یا قبول کردن یه چیزی. ایدی گرفته اینجا چون گذشته است. پس I adopted یعنی به فرزند خوندگی گرفتم یا قبول کردم چی رو؟ a kitten. kitten به بچه گربه میگن. میگه بچه گربه رو قبول کردم، سرپرستیشو گرفتم. I adopted a kitten. Pets are family. pets بچه یعنی حیوانات خانگی، are هستن، family خانواده. میگم مثل خانواده هستن. pets are family. شما با این جمله موافقین که حیوان خانگی مثل خانواده آدم میمونه، مثلا باش خیلی آدم خوب میگیره؟ اگه موافقین که حتما تو کامنت بگید. Don't stop now. stop بچه توقف کردن یا ایست کردن. میخوام منفیش کنم don't میذارم. don't stop یعنی توقف نکن، ایست نکن. now الان. میگم الان دیگه ایست نکن. don't stop now. بچه ما سعی میکنیم همیشه جملاتی که خیلی خیلی کاربرد داشته باشه داخل مکالمات برای شما بیاریم تا وقت شما هم تلف نشه و بتونید به صورت رایگان جمله های مهم رو یاد بگیرید. اگه علاقه‌مندین لطفاً با لایک و سابسکرایب نشون بدین که این جملات قشنگن تا ما بتونیم بازم از این محتوا براتون تولید کنیم. I believe in you. believe به معنی باور داشتن یا ایمان داشتنه. in you یعنی به تو. میگم بهت ایمان دارم یا بهت باور دارم. I believe in you. بهت ایمان دارم. تویی که داری این ویدیو رو میبینی بهت ایمان دارم، میتونی انگلیسی یاد بگیری. I believe in you. You're stronger than you think. strong بچه به معنای قویه. وقتی میگم you are یعنی هستی، strong یعنی قوی و گفتم هر وقت er داریم همون تره. stronger یعنی قوی تر. میگم تو قوی تری than as you think. چیزی که فکر میکنی. think بچه فکر کردنه. از اونی که فکر میکنی قوی تری. You're stronger than you think. Keep pushing forward. Keep بچه ها میگم ادامه بده به یه کاری. به چی کار؟ pushing. push هل دادنه. منتها بعد از keep هر وقت خواستی فعل بیاری باید ing دار باشه. keep pushing یعنی به هل دادنت ادامه بده. forward به جلو. میگم به جلو هل دادنت ادامه بده. همینجوری به جلو هل بده. keep pushing forward. You're making progress. progress بچه یعنی پیشرفت. make progress یعنی پیشرفت کردن. وقتی میگم you're making progress یعنی داری پیشرفت میکنی. One more try. اوکی. try بچه به معنی امتحان کردنه. more یعنی بیشتر. وقتی میگم one more try یعنی یه امتحان بیشتر. بیا یه بار دیگه امتحان کنیم. اوکی باشه. یه بار دیگه امتحان کن. باشه. One more try. اوکی. You'll get there soon. You که یعنی تو. اون دوتا الی که میبینید بهش چسبیده کوچولو شده یه will هستش که معنایی نداره، فقط به ما میفهمونه که جمله‌مون قراره داخل آینده انجام بشه. Get there یعنی میرسی به اونجا. soon به زودی. You'll get there soon به زودی میرسی به اونجا. متوجه هستی چرا اینجا از will استفاده شد، از اون دوتا اله؟ چون نکو هنوز که نرسیدی، در آینده میرسی بهش و همین دلیلی که از will استفاده میشه. Stay motivated. بچه stay یعنی بمون
motivated یا motivated بچه یعنی با انگیزه. میگم با انگیزه بمون. stay motivated. make it happen اتفاق افتادنه. وقتی میگم make it happen یعنی یه کاری کن اتفاق بیفته، انجامش بده. make it happen. today is your day. today بچه یعنی امروز، is هستش، your day. your یعنی یه چیزی که برای تو، day هم که امروز. میگم امروز روز توه. today is your day. امروز روز توه. rise and grind. rise بچه یعنی بلند شو and و grind بجنگ. بلند شو بجنگ. rise and grind. you're a star. you're بچه یعنی تو هستی، یعنی یک، star ستاره. توی ستاره ای. you're a star. keep shining bright. keep بچه ها میگم ادامه بده به چی؟ به شاینت. شاین بچه ها یعنی درخشیدن. منتها گفتم بعد از keep اگه میخواین فعل بیارین باید ing دار باشه. keep shining یعنی به درخشان بودنت ادامه بده یا درخشان بمون. bright بچه ها یعنی روشن. میگم همینجوری درخشان و روشن بمون. keep shining bright. farewell my friend. farewell بچه ها همون goodbye یعنی خدا حافظ. my friend یعنی دوست من. خداحافظ دوستم. farewell my friend. it's time to go. time بچه به معنای وقته. وقتی میگم it's time to یعنی وقت یه چیزیه. مثلا go یعنی رفتن. it's time to go یعنی وقت رفتنه. it's time to eat یعنی وقت خوردنه. با همین ساختار ساده میتونین کلی جمله بگین. stay awesome. awesome بچه یعنی عالی. stay یعنی بمون. وقتی میگم stay awesome یعنی عالی بمون. stay awesome. catch you next time. catch you یعنی میبینمت. اگه بخوام معنای خودشو بگم catch بچه گرفتنه. catch you یعنی میگیرمت. منظورش چیه؟ میبینمت. next time. time یعنی دفعه یا بار. next یعنی بعدی. میگه دفعه بعد میبینمت. catch you next time. thanks for everything. thanks دیگه فکر کنم همتون میدونید به معنای ممنون بودنه. for یعنی بابت یا برای. مثلا thanks for یعنی ممنونم بابت everything همه چیز. ازت بابت همه چیز ممنونم. thanks for everything. take care always. بچه care مواظب بودنه یا مراقب بودنه. وقتی میگم take care یعنی مواظب باش. always همیشه. میگم همیشه مواظب خودت باش. take care always. goodbye and good luck. goodbye که یعنی خداحافظ and و good luck یعنی موفق باشی. goodbye and good luck. خداحافظ و موفق باشی. I'll miss you tons. I'll بچه ها گفتم فقط برای آینده از معنی نداره. میگه من miss you. miss دلتنگ شدنه. I'll miss you یعنی دلم برای تنگ خواهد شد. tons یعنی خیلی زیاد. تان همون تون خودمونه. پس وقتی میگه I'll miss you tons یعنی خیلی دلم برات تنگ میشه. I'll miss you tons. الان آخر این ویدیو وقتی شما رو ترک میکنم دلم براتون تنگ میشه. See you in the future. see you یعنی میبینمتون. in the future. future یعنی آینده. یعنی آینده میبینمتون یا بعداً میبینمتون. see you in the future. با یه ویدیوی دیگه بعداً میام میبینمتون. This isn't the end. This بچه یعنی این. اگه is بود یعنی این هست ولی اینجا isn't اومده مخالفش یعنی این نیست. the end یعنی آخرش. این آخر خط نیستش بچه. This isn't the end. I just got a new phone. I یعنی من. just میدونم که اکثرتون میگید معنی فقط داره اما یکی دیگه از معنیاش به تازگیه. پس I just میگه من به تازگی. got که گذشته get هست به معنای گرفتن. میگه I just got میگه من به تازگی گرفتم a new phone. phone یعنی گوشی. new یعنی جدید. یه گوشی جدید. میگه یه گوشی جدید گرفتم این تازگی ها. I just got a new phone. The battery lasts all day. battery بچه یا battery یعنی همون باتری. last دوام آوردنه. پس the battery lasts یعنی باتری دوام میاره all day کل روز. all یعنی کل. day یعنی روز. باتری کل روز رو دوام میاره. The battery lasts all day. My smart TV broke. smart TV بچه TV یعنی تلویزیون. smart یعنی هوشمند.
وقتی میگم my smart TV یعنی تلویزیون هوشمند من. my یعنی چیزی که برای منه کلا، مثلا my book یعنی کتاب من. broke گذشته break هستش به معنای شکستن. پس my smart TV broke یعنی تلویزیون هوشمندم شکست یا خراب شد. I'm addicted to my tablet. I'm بچه یعنی من هستم. I یعنی من. am is are هم معنای هستن میدن که اینجا ما اما داریم کوچیک شده I'm. addicted یعنی اعتیاد داشتن. هر وقت خواستی بگی به یه چیزی اعتیاد داری میتونی بگی I'm addicted to و چیزی که بهش اعتیاد داری رو بگو. یه ساختار فوق العاده کاربردی پس یاد گرفتیم. I'm addicted to یعنی من معتادم به حالا چه چیزی؟ my tablet. به تبلتم. به تبلتم معتاد شدم. حالا مثلا به سیگار اعتیاد داری میگی I'm addicted to cigarette یعنی به سیگار اعتیاد دارم. The sound quality is amazing. sound بچه‌ها فکر کنم همتون میدونید یعنی صدا. مثلا گوشیتون رو ساوندش رو بالا پایین میکنید، صداش رو بالا پایین میکنید. quality یا quality یعنی همون کیفیت. پس میگه کیفیت صدا has amazing یعنی خارق العاده بچه‌ها، یعنی شگفت انگیز، فوق العاده. میگه کیفیت صداش فوق العاده است. The sound quality is amazing. I lost my earbuds again. lost بچه‌ها به معنای گم کردنه. وقتی میگم I lost یعنی من گم کردم چیمو؟ my earbuds یعنی hands free'مو again دوباره. میگه دوباره hands free'مو گم کردم. I lost my earbuds again. This gadget saves time. گجت بچه همون گجت گفته میشه داخل زبان فارسی هم. منظورش یک تکنولوژی جدید باحال و پیشرفته است. پس this gadget یعنی این گجت save به معنای ذخیره کردنه. پس this gadget saves یعنی این گجت ذخیره میکنه یا صرفه جویی میکنه داخل چی؟ time زمان. این گجت وقت رو صرفه جویی میکنه. This gadget saves time. I need a better camera. need به معنای نیاز داشتنه. وقتی میگم I need یعنی من نیاز دارم به یه چی؟ a better یا better یعنی بهتر. به چیه بهتر؟ camera به یک دوربین بهتر. camera یعنی دوربین. I need a better camera به یه دوربین بهتر نیاز دارم. Tech makes life easier. tech بچه همون تکنولوژیه. tech پس چی میشه؟ تکنولوژی. makes life میگه زندگی رو برامون چی کار میکنه؟ makes it easier. make easy یعنی آسون. پس makes easier یعنی آسون میکنه یا راحت تر میکنه، آسون تر میکنه. تکنولوژی زندگی رو راحت تر میکنه. tech makes life easier. اگه تا اینجا این جملات برای جذاب و جدید بودن خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنی، چنل هم سابسکرایب داشته باشید تا از این ویدیوهایی که میذاریم از دست ندی. Let's go fishing this weekend. Let's بچه‌ها یعنی کلا بیا یه کاری کنیم. مثلا go به معنای رفتنه، let's go بیا بریم. حالا play به معنای بازی کردنه، let's play یعنی بیا بازی کنیم. پس let's کلا یعنی بیا که یه کاری رو انجام بدیم. let's go میگه بیا بریم fishing ماهیگیریه. میگه بیا بریم ماهیگیری this weekend. this یعنی این، weekend یعنی آخر هفته. نگاه کن week یعنی هفته، end یعنی آخر یه چیزی. weekend آخر هفته. میگه آخر هفته بیا بریم ماهیگیری. Let's go fishing this weekend. شما ماهیگیری دوست دارین؟ تا حالا رفتین؟ I love stargazing at night. love بچه‌ها دیگه فکر کنم همتون میدونین یعنی عاشق یه چیزی بودن. وقتی میگه I love یعنی من عاشق stargazing دیدی بعضی شبا میشینی به آسمون به ستاره ها نگاه میکنی، به این عمل میگن stargazing یعنی به ستاره ها نگاه کردن. stargazing بچه پس به ستاره های پرزرق و برق نگاه کردنه. at night at یعنی در، night یعنی شب. میگه عاشق نگاه کردن به ستاره ها داخل شبم. I love stargazing at night. شما از این کارو میکنید؟ The park is perfect for a run. پارک بچه که همون پارک is میگه هست، perfect عالی، for a run. run بچه یعنی دویدن. وقتی میگم for a run یعنی برای دویدن. for به معنای برای است. پس پارک برای دویدن عالیه. The park is perfect for a run. I'm planting flowers today. I'm بچه میگه من planting. plant اگه فعل باشه به معنای کاشتنه.
I'm planting رو نگاه کن، هر وقت فعلت ing دار بود و قبلش am is یا are داشتی که اینجا ما am داریم، زمان present continuous یا همون حال استمراریه، یعنی داری اون کارو همین الان انجام میدی. I'm planting، خب plant کاشتن بود پس میشه دارم میکارم، درسته؟ I'm planting یعنی دارم میکارم چی؟ flowers یعنی گل. today امروز، میگم امروز دارم گل میکارم. I'm planting flowers today. Let's have a barbecue. Let's بچه‌ها میگه بیا چیکار کنیم؟ have به معنای داشتنه. Let's have یعنی بیا داشته باشیم چی؟ a barbecue. یه باربیکیو میشینن با منقل کباب اینا درست میکنن، بهمون اول میگیم چی؟ باربیکیو. Let's have a barbecue. بیا کباب درست کنیم، بیا باربیکیو داشته باشیم. I enjoy long walks. I بچه‌ها یعنی من، enjoy یعنی لذت میبرم از چه کاری؟ long walks. walk به معنای پیاده رویه، long هم به معنای طولانیه. I enjoy long walks یعنی از پیاده روی های طولانی لذت میبرم. با همین فعل enjoy بچه‌ها شما میتونید جملات مختلفی رو بگین. مثلا اگه از آهنگ گوش دادن لذت میبری یا از آهنگ لذت میبری میگی I enjoy music یعنی از آهنگ لذت میبرم. با همین enjoy پس میشه یه عالمه جمله گفت. The beach is calling me. beach بچه ها به معنای ساحل، is calling. call به معنای صدا زدنه. خب نکن call ing داره قبلش هم is داریم پس یعنی داره صدا میکنه. میگه ساحل داره صدا میکنه کیو؟ می، منو. ساحل داره منو صدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی واقعا ساحل داره صداش میکنه؟ نه بچه این جمله یک مجازه، به این معنیه که من حس نیاز میکنم به ساحل. هر وقت حس میکنیم مثلا دوست داری بری ساحل میگه the beach is calling me. لعنتی ساحل داره صدا میکنه، برم ساحل بشینم برای خودم عشق کنم. میبینی بچه پس خیلی وقتا جملات یک طور دیگه ای نوشته میشن اما معنا و مفهوم دیگه ای دارن. امیدوارم که دوست داشته باشی و لایکش کنی. I'll ride my bike there. ride بچه به معنای روندنه. اون دوتا الی که میبینید به آی چسبیده کوچیک شده will هستش و معنایی نداره، فقط به ما نشون میده که برای زمان آینده است. پس will زمانی استفاده میشه که جمله برای آینده باشه. I'll ride یعنی من میرونم، حالا الان نه، 2 دقیقه دیگه، 2 ساعت دیگه، فردا، پس فردا، میدونم که برای آینده است. My bike چی رو میرونم؟ دوچرخم میرونم there اونجا. منظورش اینه که تا اونجا با دوچرخه میرم، تا اونجا دوچرخه رو میرونم. I'll ride my bike there. Camping is so relaxing. کمپینگ بچه همون کمپ کردن یا کمپینگ is هستش. so relaxing. so یعنی خیلی، relaxing همون ریلکس کننده یا آرامش بخش منظورشه. میگه آقا کمپ کردن خیلی آرامش بخشه. camping is so relaxing. شما موافقین باش؟ let's climb that hill. let's میگه بیا دوباره یه کاری کنیم. چی کار؟ climb. بیش بچه ها سایلنت خونده نمیشه، نمیگم climb نه climb یعنی بیا بالا بریم. climb بالا رفتنه، مثلا climb a tree از درخت بالا رفتن. میگه بیا بالا بریم that hill. hill به معنای تپه است. that هم یعنی اون. this میشه این، that بچه ها میشه اون. پس let's climb that hill. بیا اون تپه رو بالا بریم ازش. You're my everything. یه جمله عاشقانه قشنگ. You یعنی تو، am is are گفتیم معنای هستن داره که اینجا are رو داریم کوچیک شده your جای you are. میگه تو هستی my everything. چیه من؟ everything من یعنی همه چیز من، تو همه چیز منی. You're my everything. I fell in love with you. عاشق یه نفر شدی، میخوای بهش بگی، میخوای بگی عاشقت شدم. نکن عاشقتم درست I love you، میخوام بگم عاشقت شدم. اینو چجوری بگم؟ نگاه کن. I یعنی من، fell in. fell بچه گذشته فال هستش به معنای افتادن. میگه افتادم داخل love عشق with you با تو. منظورش چیه؟ میگه عاشقت شدم، داخل دام عشقت افتادم. I fell in love with you. خیلی جمله عاشقانه قشنگی بود. اگه میخوای از این دست جملات و ویدیوها رو از دست ندی خوشحال میشم که چنل سابسکرایب داشته باشی. Let's go on a date. مثلا بهش گفتی حالا عاشقت شدم، بعد میگی بیا یه قراری بذاریم، بیا با هم سر قرار بریم. چجوری بگیم؟ Let's go یعنی بیا بریم on a در یک date که الان داخل فارسی همون date میگن، منظورش یه قرار عاشقانه است. بیا یه قرار بذاریم با هم دیگه. Let's go on a date. You make my heart race. You یعنی تو، make میگه میسازی چی رو؟ my heart قلبمو
ریس منظورش چیه؟ ریس یعنی مسابقه. منظورش چیه آقا؟ میگه تو رو میبینم اصلا تو قلبم یه کار میکنه انگار توش مسابقه است. منظورش اینه که قلبم تند میزنه تو رو میبینم. You make my heart race. تو قلبم رو تند میکنی. I'll always be yours. I'll بچه گفتم دوتا الش ویله و فقط برای آینده است. میگه من always همیشه be هستم yours بچه یعنی مال تو. میگه من همیشه مال تو میمونم. همیشه مال تو هم. I'll always be yours. بعد اونم بهتون میگه you're so romantic. you're یعنی تو هستی so خیلی romantic تو خیلی رومانتیکی. you're so romantic. I can't live without you. can't بچه مخالف can به معنای تونستنه. can't یعنی نتونستن. وقتی میگم I can't یعنی نمیتونم. live زندگی کنم. without یک کلمه بسیار پرکاربرد. without بچه یعنی بدون you تو. میگه بدون تو نمیتونم زندگی کنم. I can't live without you. Let's hold hands. Let's میگه باز بیا. hold به معنی نگه داشتنه. hands یعنی دستامون. میگه بیا دست همو نگه داریم. Let's hold hands. You're my soulmate. You're یعنی تو هستی. my یعنی یه چیز من. چیه من؟ soulmate. soul بچه به معنای روح هستش. soulmate یعنی تو همزاد روحمی یا همون نیمه گم شدمی. You're my soulmate. I wrote you a love letter. wrote گذشته write به معنای نوشتن. میگه I wrote یعنی من نوشتم you برای تو a love letter یا letter هم میگن. letter یا letter بچه به معنای نامه هستش. love هم عاشقونه. میگه برای یه نامه عاشقونه نوشتم. I wrote you a love letter. چه عاشقونه شد همه جملات. حالا از عاشقونه در بیایم. I meditate every morning. meditate بچه همون meditation کردنه. I meditate یعنی من meditation میکنم. every morning. every یعنی هر. morning یعنی صبح. میگه من هر صبح meditation میکنم. شما این کارو میکنید؟ شنیدم خیلی تاثیر خوبی داره. I drink tea instead of coffee. drink بچه نوشیدنه. tea به معنای چای. I drink tea یعنی من چای می نوشم. instead یعنی به جای. خیلی خیلی کلمه پرکاربردی. حتما برای خودتون یادداشت کنید. instead of یعنی به جای. coffee قهوه. میگه به جای قهوه من چای می نوشم. I drink tea instead of coffee. I write in my journal daily. write گفتیم به معنای نوشتنه. I write یعنی من می نویسم. in یعنی در. My journal daily. journal بچه میگه تو دفتر daily روزانم. تو دفتر خاطرات روزانم اینو می نویسمش. I write in my journal daily. I walk 10,000 steps a day. بچه walk به معنای راه رفتنه. وقتی میگم I walk یعنی راه میرم. 10 یعنی 10. 1000 یعنی هزار. وقتی میگم 10,000 بچه یعنی 10,000 steps. step یعنی قدم و اینجا اس گرفته چون بیشتر از یه دونه است. جمع هستش. اس جمع اون. میگه 1000 قدم راه میرم. a day در روز یا روزی. میگه روزی 10,000 قدم راه میرم. I walk 10,000 steps a day. I avoid junk food. avoid بچه یک فعل بسیار پرکاربرد به معنای دوری کردن یا پرهیز کردن. دیدی یه سری وقتا از یه سری چیزا پرهیز میکنی؟ مثلا I avoid پرهیز میکنم یا دوری میکنم از junk food. food به معنای غذاست. junk food غذای ناسالم یا هله‌بوله رو میگن بچه. میگه از غذای ناسالم یا هله‌بوله ها دوری میکنم. شما از چی دوری میکنید؟ میتونید برام یه جمله بنویسید داخل کامنت ها. مثلا I avoid chips. من از چیپس دوری میکنم بچه. خیلی دوست دارم ولی چون میخورم چاق میشم مثلا دوری میکنم ازش. شما چطور؟ I'm always on time. I میگه من هستم. Always همیشه. On time. On time که دیگه داخل فارسی هم میگه on time هم همیشه یا سر وقتم. I keep my room tidy. keep بچه نگه داشتن یه چیزی. I keep یعنی نگه میدارم. My room اتاقمو tidy ترتمیز. tidy به معنای ترتمیز یا
مرتب هستش. میگه اتاقمو مرتب نگه میدارم. I keep my room tidy. دقیقا برخلاف منه. شما چطور همینین؟ I save 10% of my income. save بچه گفتیم به معنای ذخیره کردن یا پسنداز کردنه. 10% یعنی 10%. 10 یعنی 10 percent بچه یعنی درصد. of as my income. income بچه یعنی درآمد. میگه 10% درآمدم رو save یا پسنداز میکنم. I save 10% of my income. I read a book every month. read به معنای خوندنه. book به معنای کتابه. I read a book یعنی من کتاب میخونم. یک کتاب میخونم. every month. every یعنی هر. month یعنی ماه. میگه هر ماه یک کتاب میخونم. دقت میکنی میخوام month رو تلفظ کنم نمیگم months. سه نمیگم. th چه صدایی میده؟ ف. تو هر ویدیو من این نکته رو میگم چون واقعا مهمه، مخصوصا برای ما ایرانی‌ها که داخل زبان فارسی چنین صدایی نداریم. پس نگاه کن month. بعد زبونتون رو بذارین بین دندون‌ها پشتش، هوا رو عبور بدین. I practice gratitude daily. I بچه‌ها که یعنی من، practice تمرین کردنه. میگه من تمرین میکنم gratitude بچه‌ها شکرگزاری کردن یا قدردانی کردنه. daily یعنی هر روز. میگه من هر روز شکرگزاری کردن رو تمرین میکنم. I practice gratitude daily. هر روز شکرگزاری رو تمرین میکنم. I slipped on a banana peel. slip بچه به معنای سر خوردنه. فقط به نوشتهش دقت کن. I داره، دوتا ای نیست. I slip یعنی سر خوردم. ایدی داره، گذشته هستش. هر وقت فعلتون بچه ایدی داشت بدونید که گذشته است. I slipped یعنی من سر خوردم on روی یک چی؟ banana peel. banana یعنی موز. peel یعنی پوست. میگه رو پوست موز سر خوردم. دیدی داخل کارتون مثلا تام و جری میرفت پاشو میذاش رو موز تا آخر کرج مثلا سر میخورد، همونه. میگه رو پوست موز لیس خوردم. I slipped on a banana peel. My dog ate my homework. dog بچه به معنای سگه. وقتی میگم my dog یعنی سگم. ate گذشته eat هستش به معنای خوردن. میگه سگم خورد my homework تکالیفمو. homework به معنای تکلیفه. مثلا میای سر کلاس تکلیفتو ننوشتی، از این بهانه‌ها میاری. آره سگم تکالیفمو خورد. My dog ate my homework. مسخره ترین بهانه‌ای که وقتی تکلیف ننوشتی آوردی چی بوده؟ اگه دوست داشتی برام کامنت کن بخونم. I wore mismatched socks. wore بچه گذشته wear هستش به معنای پوشیدن. میگه من پوشیدم mismatched به معنای ناجوره. چیه ناجور پوشیدم؟ socks یعنی جوراب. میگه جورابای ناجور پام کردم. I wore mismatched socks. جورابای ناجور یا ناسازگار پام کردم. I laughed so hard I cried. امیدوارم این لحظه برای همتون همیشه پیش بیاد. laugh خندیدنه. چون ایدی داره گذشته هستش. میگم من خندیدم، نمیگم میخندم اما میگم خندیدم چون گذشته است. so hard میگه خیلی زیاد. اوکی انقدر میگه خوب خندیدم. I cried گریه کردن که چی گریه هم گرفت. دیدی از شدت خنده زیاد گریت میگیره همونه. I laughed so hard I cried. انقدر خندیدم که گریه هم گرفت. برای همتون تو زندگیتون از این خنده آرزو میکنم. My phone auto-corrected that. phone بچه به معنای گوشیه. وقتی میگم my phone یعنی گوشیم. auto-corrected بچه auto به معنای خودکاره. correct تصحیح کردنه. auto-corrected یعنی خودکار اصلاحش کرد، خودکار تصحیحش کرد. that میگه اونو خودکار تصحیح کرد. My phone auto-corrected that. گوشیمونو خودکار اصلاح کردش. I forgot my own name. forgot گذشته forget هست به معنای فراموش کردن. I forgot یعنی فراموش کردم. چی رو؟ My own name. name یعنی اسم. own یعنی خودم. وقتی میگم my own name یعنی اسم خودمم فراموش کردم. I forgot my own name. He told the worst joke ever. توی جمعی هستی یه نفر میاد بدترین جوک دنیا رو بهت میگه. میگه چی؟ he اون مرده یا اون پسره. he بچه برای آقایون و مذکر استفاده میشه کلا. told گذشته تله به معنای گفتن. پس he told اون گفت. the worst یعنی بدترین. joke ever.
جوک دنیا. اوکی، جوک همون جوک ever یعنی تا به حال شنیدی. میگه بدترین جوکی که تا به حال شنیدی رو گفت. He told the worst joke ever. I tripped in front of everyone. trip بچه‌ها به معنای زمین خوردن. اینجا ایدی داره. میگه I tripped یعنی زمین خوردم. in front of یعنی جلوی. in front of بچه‌ها یعنی جلوی یه چیزی. everyone همه. جلوی همه زمین خوردم. خیلی حس بدیه. I tripped in front of everyone. My shirt's inside out. خیلی جمله کاربردیه. shirt بچه‌ها به معنای پیراهنه. وقتی میگم my shirt یعنی پیراهن من. is که اینجا کوچیک شده. my shirts یعنی پیراهن من هست. inside یعنی داخل. out یعنی بیرون. منظورش چیه؟ داخل و بیرون شده. منظورش اینه که برعکس پوشیدمش. My shirt's inside out. پیراهنم رو برعکس پوشیدم. اگه تا اینجا که این جملات برات جذاب بوده و ما رو لایق دونستی، لطفا ویدیو رو لایک کن، چنل سابسکرایب داشته باش تا افراد بیشتری هم براشون این ویدیوها پیشنهاد بشه و بتونن انگلیسی رو به صورت رایگان یاد بگیرن. That's too funny to be true. funny به معنای بامزه است. too funny یعنی خیلی بامزه، خنده دار. That's too funny یعنی خیلی بامزه است، خیلی خنده داره. To be بودنه که باشه. true درست یا حقیقی. true بچه معنی واقعی، درست یا حقیقیه. پس that's too funny to be true. این خیلی خنده داره که واقعی باشه. It's getting colder now. این خیلی جمله کاربردیه، مخصوصا ساختاری که داره. مثلا get بچه به معنای شدنه. وقتی میگم it's getting ing داره، قبلش هم is داریم، یعنی داره میشه. داره چی میشه؟ colder. cold به معنای سرد، colder سردتر. میگه داره سردتر میشه. now الان داره الان هوا چی؟ سردتر میشه. It's getting colder now. حالا تو با همین ساختار it's getting میتونی یه عالمه جمله بگی. داره گرم میشه، میگه it's getting hot. داره گرم میشه. یا داره مثلا هوا تیره میشه. It's getting dark. داره هوا تیره میشه. پس با این ساختار میتونی یه عالمه جمله بگی. The sun just came out. sun بچه خورشیده. just یعنی فقط، ولی اینجا به معنای همین الان یا به تازگیه. came out came گذشته کامه به معنای اومدن. out هم به معنای بیرون. میگم چی آقا؟ خورشید همین الان یا اومد بیرون، یا خورشید همین الان پیدا شد. The sun just came out. It stopped raining finally. stop بچه به معنی متوقف شدن یا بند اومدنه که ایدی گرفته، پس گذشته است. It stopped یعنی بند اومد. raining بارون. میگه بارون بند اومد. finally یعنی بالاخره یا در نهایت. میگه بالاخره یا در نهایت بارون بند اومدش. It stopped raining finally. The clouds are clearing up. cloud بچه ابره. وقتی میگم the clouds اسم جمع داره، یعنی ابرها. are دارن clearing up. clear به معنای تمیز شدن یا واضح شدن. پس clearing up یعنی هوا داره ترتمیز میشه، صاف میشه. ابرها دارن میرن کنار. The clouds are clearing up. ابرها دارن میرن کنار. It's warmer than yesterday. warm بچه به معنای گرمه. وقتی میگه it's warm یعنی گرمه، ولی اینجا er داره. این er دقت کنید، من هر جا er داشت یه تر اضافه کردم. It's warmer یعنی گرمتره. Than as yesterday دیروز. پس از دیروز گرمتره. It's warmer than yesterday. The wind picked up suddenly. بچه wind به معنای باده. picked up اینجا پیک اگه اینو بخوام جدا معنی کنم براتون، پیک اپ به معنای برداشتنه، ولی اینجا وقتی میگه the wind picked up منظورش اینه که شدید شد. suddenly یعنی یهو، باد یهویی شدید شد. The wind picked up suddenly. باد یهویی شدید شدش. It might storm tonight. might یعنی شاید بچه. It might میگه پس شاید. storm به معنای طوفانه. میگه شاید طوفان بشه. tonight امشب شاید طوفان بشه. It might storm tonight. The forecast was wrong. forecast بچه به پیشبینی هوا میگن، به پیشبینی آب و هوا میگیم forecast. was یعنی بود، انگار گذشته is هستش بچه. was یعنی بود. wrong یعنی اشتباه. wrong یعنی اشتباه. The forecast was wrong. پیشبینی هوا اشتباه بود. It's sunny afternoon now.
بچه it's a sunny به معنای آفتابیه. afternoon یعنی بعد از ظهر. it's a sunny afternoon یعنی یک بعد از ظهر آفتابیه. now الان. it's a sunny afternoon now. the temperature dropped fast. بچه temperature یعنی دما. dropped یعنی اومد پایین که ایدی گرفته میگه پایین اومد. fast سریع. the temperature dropped fast. دما سریع پایین اومد. I finished my homework early. finish بچه تموم کردنه و چون ایدی گرفته گذشته شده. میگه تموم کردم my homework تکالیفمو early یعنی زود. تکالیفمو زود تموم کردم. I finished my homework early. I cooked a perfect meal. cook بچه آشپزی کردنه و چون ایدی گرفته گذشته است. I cooked یعنی پختم a perfect meal. meal بچه یک وعده غذاییه. perfect یعنی عالی. پس میگه یه وعده غذایی عالی پختم. I cooked a perfect meal. I woke up without an alarm. woke up گذشته wake up هست به معنای بیدار شدن. پس وقتی میگه I woke up یعنی من بیدار شدم. without یعنی بدون an alarm. alarm یعنی زنگ. بچه این زنگ هشداری میذاره که صبح بیدارتون میکنه. میگه بدون اون زنگ من بیدار شدم. I woke up without an alarm. شما چی با زنگ بیدار میشین یا بدون زنگ؟ اگه بدون زنگ بلند میشین همین جمله رو برام کامنت کنید. اگه تا اینجا ویدیو جذاب بوده بچه‌ها و دوست دارید از این سبک ویدیوها رو ببینید سابسکرایب کنید. اگر دوست ندارید از این دست ببینید یا اصلا براتون جذاب نبود دمتون گرم که تا همینجا همراه من بودید. I found my lost keys. found گذشته find به معنای پیدا کردن. My lost keys. keys کلید هاست و lost گم شده است. میگه کلیدای گم شدم رو پیدا کردم. I found my lost keys. I ran an extra mile today. ran گذشته رانه به معنای دویدن. پس میگه من دویدم an extra یعنی اضافی. extra یعنی اضافی. mile همون مایل دیگه. ما کیلومتر داریم واحد اونو مایله. میگه یک مایل بیشتر دویدم today امروز. میگه امروز یه مایل بیشتر دویدم. I ran an extra mile today. Let's go to a restaurant. کلا بچه‌ها let's یعنی بیا یه کاری انجام بدیم درسته؟ پس let's go یعنی بیا بریم. to a یعنی به یک restaurant. رستوران. مثلا دوستت میگه چی کار کنیم بیکاریم ای بابا میگم let's go to a restaurant. بیا بریم رستوران. I would like a table for two. بعد حالا مثلا رفتین رستوران میخوای بگی آقا یه میز برای 2 نفر میخوام. میگی I would like به معنای خواستن بچه. درسته که like به تنهایی معنای دوست داشتن داره اما would like بیشتر معنای خواستن داره. مثل مؤدبانه want بچه. want هم یعنی خواستن ولی would like مؤدبانه تر و خفن تره. I would like یعنی میخوام a table یک میز for two برای 2 نفر. حالا شما میتونید این جمله رو بر اساس تعداد خودتون تغییر بدین. مثلا یه میز برای 3 نفر میخواید بگید I would like a table for 3. یه تیبل میخوام یه میز میخوام برای 3 نفر. یا 4 نفرید مثل ما میگید I would like a table for 4. یه میز برای 4 نفر میخوام. Can I see the menu please? Can I یعنی میتونم یا میشه که see ببینم the menu بچه همون منو هستش. میتونم منو رو ببینم please لطفاً. Can I see the menu please? میشه منو رو ببینم لطفاً. بعد اون گارسونه هم میگه for sure here you are. for sure بچه یعنی حتما. here you are یعنی بفرمایید. حتما بفرمایید. for sure here you are. این مکالمه داخل رستوران داره انجام میشه بچه. بعدش هم یه لیوان آب میخوای میگی can I یعنی میشه که یا میتونم. هر وقت خواستی یه درخواستی کنی راجع به خودت میگی can I یعنی میتونم get داشته باشم یا بگیرم a glass یعنی یک لیوان of water آب. میشه یه لیوان آب بیارین. can I get a glass of water میشه یه لیوان آب داشته باشم. I will have the chicken. بچه have به معنای داشتنه منتها چون با will اومده will برای اشاره به زمان آینده هستش بچه. I will have یعنی خواهم داشت یا میخوام برای زمان آینده. مثلا 2 ساعت دیگه چون تو غذاتون رو بیارن طول میکشه از will استفاده میکنیم. پس I will have یعنی من میخوام که داشته باشم چی؟ The chicken یعنی مرغ بچه. میخوام که مرغ داشته باشم مرغ انتخاب میکنم. I will have the chicken. جای این will have میتونستین از همون
would like هم استفاده کنیم. میتونستی بگی I would like the chicken، یعنی مرغ میخوام. جفتش درسته بچه. Is this dish spicy؟ بچه is میگم آیا this این dish غذا spicy یعنی تنده، میگم این غذا اسپایسیه تنده. Is this dish spicy؟ I have allergy to spicy foods. بچه have که گفتیم به معنی داشتنه. allergy یعنی همون آلرژی بچه. I have allergy یعنی من آلرژی دارم to به spicy چیزای تند. چیه تند؟ foods غذا. به غذاهای تند آلرژی دارم. من که عاشقشونم نمیدونم چی آلرژی داره. I have allergy to spicy foods. به غذای تند حساسیت دارم. شما چطور بچه به چی حساسیت دارید؟ میتونید با این جمله بسازید. Can you recommend a dessert؟ Can you یعنی میتونی یا میشه که. recommend یعنی پیشنهاد بدی یا معرفی کنی. یه چیزی رو ازت میخوام که بهم پیشنهاد بدی. a dessert یعنی یک دسر. مثلا رفتی یک جای جدید نمیدونی غذاشون چجوریه، کدوم خوب تره، میسپاری به گارسونه، اونم خب برای مشتری زیادی برده میدونی کدوم خوبه. میگه بهش میگی can you recommend a dessert؟ میشه یه دسر معرفی کنی بهم؟ و در آخر سرم میگی thank you ممنون. the food was very good. the food بچه یعنی غذا. was یعنی بود برای گذشته هستش. اما این جمله گذشته ساده است. از کجا فهمیدم؟ was و were گذشته هستن به معنی بود. the food was یعنی غذا بود very good خیلی خوب. متشکرم غذا خیلی خوب بود. thank you the food was very good. what day is today؟ what day بچه یعنی چه روزی؟ is هستش today امروز. what day is today؟ امروز چهارشنبه است. چه روزیه؟ what day is today؟ I should go home right now. بچه should به معنی باید یا بهتره که هستش. I should go یعنی من باید برم. home خونه. right now یعنی همین الان بچه. I should go home right now من همین الان باید برم خونه. پس چی شد بچه؟ should یک بایدیه که البته اجباری درش نیست، به معنی بهتره که هست، حالت نصیحت تو داره. میگه بهتره که برم خونه الان. I should go home right now. Somebody is waiting for me. Somebody یعنی یه نفر. is waiting. wait به معنی صبر کردنه. منتها چون اینجا wait فعلمونه و ing داره و قبلش is داریم زمان حال استمراری هستش. هر وقت فعلتون ing داشت قبلش am is یا are داشتیم بدون زمان حال استمراریه بچه‌ها، یعنی همین الان در حال انجامه. پس wait که صبر کردنه. somebody is waiting یعنی یه نفر صبر کرده یا منتظره for me برای من. یه نفر منتظرمه. someone یا somebody is waiting for me. Do you learn something new from this video؟ بچه do you یعنی تو. learn یاد میگیری. something یه چیز new جدید. from یعنی از. this video این ویدیو. میگم چیز جدیدی از این ویدیو یاد گرفتین؟ جواب بدین بهش بچه. واقعا تا الان چیز جدیدی از این ویدیو یاد گرفتین؟ Do you learn something new from this video؟ بعد منم میگم I learn new sentences from this video. I learn یعنی من یاد میگیرم. new یه چیز جدید. چیه جدید؟ sentences یعنی جملات جدیدی. from از this video این ویدیو. از این ویدیو جملات جدید یاد میگیرم. I learn new sentences from this video. This is really bad news. This بچه کلا به معنی اینه و وقتی با is همراه میشه میگیم this is یعنی این هست. really یعنی واقعا. bad news news یعنی خبر. بعدم که همون معنی بده داره. میگم این واقعا خبر بدیه. This is really bad news. این واقعا خبر بدیه. Can you call an ambulance؟ Can you دیدیم بچه بازم برای درخواست کردن داره استفاده میشه. call زنگ زدن. میگم can you call میشه که زنگ بزنی یا میتونی که زنگ بزنی به چی؟ an ambulance به یک آمبولانس. میشه به آمبولانس زنگ بزنی. Can you call an ambulance؟ I am feeling unwell. بچه feel به معنی یه حسی داشتن یا حس کردن. وقتی میگم I am feeling یعنی حس دارم. چه حسی دارم؟ unwell یعنی well به معنی خوبه. unwell یعنی خوب نیستم. پس میگه حس خوبی ندارم. پس بچه well یعنی خوب متضادش میشه unwell یعنی خوب نیستم. I am feeling unwell حس خوبی الان ندارم. Let's go to the park near there.
let's کلا بچه یعنی بیا یه کاری رو انجام بدیم. خیلی خفنه. let's بیا یه کاری کنیم. چی کار؟ let's go بیا بریم to the park یعنی به پارک، near یعنی نزدیک، there اونجا، بیا بریم پارک نزدیک اونجا. let's go to the park near there. I want to sleep today. بچه want به معنی خواستن یک فعل بسیار پرکاربرد داخل انگلیسیه. I want to یعنی میخوام که بعد از want to شما میتونید یک فعل دیگه بگین. خیلی جذابه نه؟ مثلا I want to sleep میخوام که بخوابم، یا مثلا میخوای بگی میخوام برم I want to go، یا میخوای بگی میخوام بازی کنم I want to play. پس بعد از want to کاری که میخوای بکنید و فقط کافیه بگید I want to sleep میخوام بخوابم today امروز رو میخوام استراحت کنم، امروز رو میخوام بخوابم I want to sleep today. As you wish bro. بچه wish به معنای خواسته یا میل هستش. وقتی میگم as you wish یعنی هر جور که میلته یا هر طور که دوست داری. برو هم همون کوچولو شده brother هستش یعنی برادر، مثل رفیق میمونه داخل فارسی. as you wish bro هر جور میلته داداش، هر جور میلته برادر. خیلی جمله خفنیه as you wish، هر جور که مایلین. خیلی خفنه. اگه تا اینجای کار این جملاتو دوست داشتی ممنون میشم که لایک کنید تا افراد بیشتری بتونن ویدیو رو ببینن. How is my new hairstyle. How بچه یعنی چطور، وقتی با is میاد یعنی چطوره یا چطور هست. My new my که یعنی چیزی که مال منه، new هم یعنی جدید. چیه جدید من؟ hairstyle. hair یعنی مو، استایل هم کم استایل، میگه استایل موی جدیدم چطوره یا مدل موی جدیدم چطوره. How is my new hairstyle. مدل موی جدیدم چطوره بچه؟ Are you free this evening. Are you یعنی هستی، free به معنای آزاد هستش. Are you free یعنی آزادی یا بیکاری. This evening this یعنی این، evening هم به معنای غروب هستش. میگم این غروب یا این عصر بیکاری. Are you free this evening. حالا شما میتونید خودتون تایمش رو عوض کنید. Are you free یعنی بیکاری، تایمش هر تایمی که خواستی. مثلا بعد از ظهر میخوام بگم بیکاری Are you free this afternoon. این بعد از ظهر بیکاری. Let's buy new clothes. خب بچه ها گفتم let's به چه معنیه؟ آفرین، یعنی بیا که یه کاری کنیم. مثلا let's buy یعنی چی؟ ایول یعنی بیا بخریم. چی بخریم؟ new clothes. new یعنی جدید، clothes هم که یعنی لباس. میگم بیا که لباس جدید بخریم. دختر عاشق این جمله دیگه. let's buy new clothes یعنی بیا که لباس جدید بخریم. good idea but I don't have cash. good idea بچه good یعنی خوب، idea هم که همون ایده یا نظر هستش. وقتی میگم good idea یعنی نظر خوبیه یا ایده خوبیه. but ولی I don't have به معنی داشتنه، ولی don't چیکار میکنه جمله رو؟ منفی میکنه. I don't have یعنی ندارم cash پول نقد. میگه نظر خوبیه ولی پول نقد ندارم، من بدبخت پول ندارم. good idea but I don't have cash. نظر خوبیه ولی من پول نقد ندارم. Don't worry I have enough money. worry به معنی نگران بودن بود. وقتی میگم don't worry یعنی نگران نباش. I have من دارم، enough یعنی کافی. بچه ها چیه کافی دارم؟ money پول. میگه پول کافی دارم. خدا بده از این رفیقا. don't worry نگران نباش I have enough money. من پول کافی دارم، به اندازه کافی پول دارم که جفتمون لباس بخریم. How much does this cost. حالا مثلا فکر کنید رفتین داخل لباس فروشی با دوستتون، میخواین قیمت یه چیزی رو بپرسین. چجوری این کارو انجام میدید؟ از how much استفاده کنید. how much باشه یعنی چقدره یا چقدر. does this یعنی این، cost هزینه برمیداره. cost به معنی هزینه برداشتنه. پس خواستی قیمت بپرسی میگی how much does this cost. قیمت این چنده، چقدر هزینه برمیداره. Do you accept credit card. Do you بچه یعنی تو، accept میپذیری یا قبول میکنی. اون دو برای سوالی کردن اومده. اگه بگم you accept یعنی تو قبول میکنی، لحن سوالی نداره. ولی do you accept میگم تو قبول میکنی credit card. credit یعنی اعتبار، card هم که همون کارته، کارت اعتباری. میگم کارت اعتباری قبول میکنید. Do you accept credit card. Yes we accept both cash and credit cards. اگه که بخوان قبول کنن میگن yes بله، we یعنی ما، accept قبول میکنی، زمان حال ساده است دیگه. we subject یا کننده کارمونه، accept یعنی قبول کردن. یک فاعل و یک فعل داریم، دقیقاً میشه زمان حال ساده. میگم ما قبول میکنیم both یعنی جفته. اوکی بچه‌ها both یعنی جفت. اون th بچه صدا س نمیده، th
بعد زبونتون رو بذارین بین دندونا و هوا رو عبور بدین. We accept both یعنی ما جفت cash پول نقد and و credit cards و کارت اعتباری رو قبول میکنیم. Yes, we accept both cash and credit cards. What size do you wear? بعد میخوان سایز تو بپرسن، میگن what size یعنی چه سایزی do you تو wear میپوشی، چه سایزی میپوشید. What size do you wear؟ سایزتون رو اینجوری ازتون میپرسن. یا شما یه لباس دیدین خوشتون اومده میخواین پروفش کنین، چجوری بگین میتونم اینو پروف کنم یا کجا مثلا اینو پروف کنم؟ میگی can I یعنی میشه که یا میتونم که try یعنی امتحان کنم یا پروف کنم this one این یکی رو، میشه این یکی رو امتحان کنم. Can I try this one? Is there discount on this item? بچه there به معنی وجود داشتن یا هستن. وقتی میگم is there میگم هست یا وجود داره. discount یعنی تخفیف، میگم تخفیف داره یا تخفیفی هست. on یعنی روی this item این مورد، میگم روی این مورد تخفیفی هست. is there discount on this item? This is too large for me. This is بچه یعنی این هست. too large large خودش به معنی بزرگه. too large یعنی خیلی بزرگ، میگم این خیلی بزرگه for me برای من. This is too large for me. رفتی پروف کردی میخوای بگی خیلی بزرگه، از این جمله استفاده کن. تمام این جمله ها رو ما طوری انتخاب کردیم تا 100% داخل مکالمه هایی که دارید به کارتون بیاد. پس اگر لایق دونستید ممنون میشم که چنل رو سابسکرایب داشته باشین، ویدیو رو هم لایک کنید. So please try this one. بعد اونی که اونجا ایستاده داره بهت کمک میکنه میگه so پس please لطفاً try امتحان کن this one این یکی رو. پس لطفاً این یکی رو امتحان کن. Please try this one. بعد تو هم میپوشی و میگی oh this one is good. This one یعنی این یکی is هستش good یعنی خوب. این یکی خوبه. This one is good. I need more information. I که یعنی من، need به معنی نیاز داشتن بچه. more یعنی بیشتر، information هم یعنی اطلاعات. پس میگه من اطلاعات بیشتر نیاز دارم. I need more من به یه چیز بیشتر نیاز دارم. چیه بیشتر؟ information اطلاعات. زمان این جمله هم بچه حال هستش، حال ساده، چون فقط یک فاعل داریم که I هستش و یک فعل need نیاز داشتن. پس این زمان حال ساده است. I need more information. Where is the nearest grocery store? بچه where که یعنی کجا، وقتی هم که با is میاد، is اما ایزار کلان معنای هستن میدن دیگه. where is یعنی کجا هست یا کجاست. the nearest near یعنی نزدیک، اون est که بهش چسبیده شده معنای ترین میده. the nearest یعنی نزدیک ترین. grocery بچه یعنی خاروبار. store یعنی فروشگاه، میگم نزدیک ترین خاروبار فروشی کجا هستش. where is the nearest grocery store? I need to buy some milk. need to بچه یعنی نیازه که یا باید یه کاری انجام بدم. پس I need to یعنی من باید یا من لازمه که buy بخرم some یه مقدار milk شیر. نیازه که آقا یه مقدار شیر بخرم یا باید یه مقدار شیر بخرم. I need to buy some milk. با همین need to بچه میتونید کلی جمله بسازید. فقط کافی بگید I need to و بعد کاری که نیازه انجام بدید. مثلا I need to take out the garbage. نیازه که یا باید که آشغالا رو بذارم بیرون. زمانش هم حال دیگه، چون یه I داریم یه فاعل داریم و need to فعل ساده. Excuse me, where is the restroom? Excuse me بچه یعنی ببخشید و معمولا برای قبل از اینکه یک سوالی رو بپرسین برای باز کردن مکالمه میتونید ازش استفاده کنید. Excuse me ببخشید where is کجاست the restroom یعنی سرویس بهداشتی بچه ها. داخل رستورانی از اون پیش خدمت این سوالو میپرسی Excuse me where is the restroom ببخشید سرویس بهداشتی کجاست. Where can I find a taxi? Where یعنی کجا. Can I میتونم find پیدا کنم a taxi تاکسی. از کجا میتونم تاکسی پیدا کنم. Where can I find a taxi؟ کلا بچه where معنای کجا داره. دقت کنید که این ساختار مشابه رو داریم تکرار میکنیم تا داخل ذهنتون بمونه. شما حتما این جملات رو یا برای خودتون یادداشت کنید یا خیلی تکرارش کنید. I have an important meeting there. بچه have کلا به معنای داشتنه. وقتی میگم I have زمان حال ساده است، یعنی من دارم چی؟ an یعنی یک
important یه چیز مهم. important بچه یعنی مهم. چه چیز مهمی دارم؟ meeting یعنی قرار ملاقات. there یعنی اونجا. میگم من یه قرار ملاقات مهم اونجا دارم. I have an important meeting there. میبینید چه جملات مثلا پیچیده‌ای رو دارین یاد میگیرین و میتونین به زبون بیارین. فقط کافیه تکرارش کنید. همیشه میتونید ازشون استفاده کنید. Can you give me directions to the hotel? can به معنای تونستنه و معمولا برای درخواست کردن میتونید ازش استفاده کنید. مثلا can you یعنی میشه که یا میتونی که give me به هم بدی directions یا directions. جفتش درسته بچه یعنی مسیر. میگم میتونی مسیر به هم بدی to the به هتل همون هتل خودمون. میگم میتونی مسیر به هتل رو به هم بگی یا راهنمایی کنی. Can you give me directions to the hotel? Of course یعنی البته چرا که نه. Of course you can go to hotel by train and taxi. You can یعنی تو میتونی. you یعنی تو. can هم که تونستنه. go to بری به the hotel همون هتل خودمون. by یعنی به وسیله یا با train قطار and یعنی و taxi تاکسی یعنی میتونی بری هتل با قطار و تاکسی. Of course you can go to hotel by train and taxi. البته میتونی با تاکسی یا قطار به هتل بری. Can you print this for me? میخوای یه چیزی رو پرینت بگیری. مثلا رفتی کافینت میخوای پرینت بگیری. چه جوری بهش بگی؟ میگی can you یعنی میشه که. میبینی برای درخواست کردن هی داریم از can you استفاده میکنیم. پس حواست باشه که خیلی مهمه. میتونی یا میشه که print بگیری this اینو for me برای من. Can you print this for me? میشه اینو برام پرینت بگیری؟ I will send you an email. I will بچه will نشونه آینده هستش. یعنی در آینده یه کاری خواهم کرد. چی کار میکنم تو آینده؟ send میفرستم. پس I will send یعنی میفرستم و زمانش هم آینده است. از کجا فهمیدم؟ هر وقت فاعل داشتی subject داشتی I و بعدش will دیدی بدون که زمان جملت آینده است. بعدش هم که فعلتو میگی I will send, I will go, I will eat هر چیزی که جملت هست. you میفرستم برات an email یک ایمیل میگه بهت ایمیل میزنم ایمیل رو میفرستم برات. I will send you an email. My phone is not working. بچه یک زمان داخل انگلیسی داریم که داخل فارسی حالت داریم. بهش میگن حال استمراری یعنی همین الان در حال انجام. این زمان چجوری شکل میگیره؟ شما یک فعل داری که اینجا work هست. work به معنای کار کردن فعل شماست. اگه فعلتون ing بگیره که اینجا نکنید work ing داره working و قبلش هم is یا are داشته باشیم که اینجا هم داریم is داریم. زمان حال استمراری هست یعنی همین الان داره انجام میشه. مثلا my phone گوشی من is ولی چون not داره منفی میشه. is not working کار نمیکنه. گوشیم الان کار نمیکنه. My phone is not working. گوشیم کار نمیکنه. منظورم که همین الان گوشیم کار نمیکنه. از کجا فهمیدم؟ دیدم فعلم آینجی داره و قبلش امایزار دارم. فهمیدم زمان حال استمراری هستش. How can I help you? How یعنی چطور. Can I میتونم help کمک کنم you به تو. How can I help you? چطور میتونم کمکت کنم؟ معمولا وارد فروشگاه ها یا یک لباس فروشی و مکانهای خاصی میشین این جمله رو میشنوین. میگه How can I help you? چطور میتونم کمکتون کنم؟ چه کاری دستم برمیاد؟